خیمه تحسن اقارب عبدالرؤوف فرصت برای تمرین مردم سالاری یا تریبیون جهت نقد حکومت‌های محلی و مرکزی توسط مخالفین سیاسی. بارها ما با ولی صاحب مراجعه کردیم و گفت شنودی که ما داشتن، پیشنهاداتی که ما کردیم پذیرفتن. ما دست زیر لاشه نشستیم که نظاره کرده باشیم. چیزی که در توان حکومت محلی بود، در توان حکومت مرکزی بود، در توان شورای ولایتی بود، شما میتونین که از خود کسانی که اینجا هست، ما خود حضور از اینا دروغ نمیم که برشان دروغ بگیم. چوری قضیه پیچیده شد با توجه به اینکه شما تجربه فرماندهی پلیس در چند ولایت دیگر هم دارین مثل تخار و زابل. هر راپوری عادی را که ما از یک اداره بسیار عادی یا از مردم عالی مزار شریف طریق تلفنی یا تحریری برای ما داده، ما هم زمان برای از یک وقت ضایع نکردیم، ما اجرات خود کردیم. هر روز به شما هر گپای خوبم میگیم، گپای بدم میگیم و یک روز احساس مسئولیت نکردین که گویا مدیریت بلخ از توان ما بالاست. آیا اختطاف عبدالرؤوف جان این اختطاف است یا کدام بازی سیاسی است؟ هر لحظه که در خانه میدرایم جای عبدالرؤوف جان میبینم و شیشت خیستنای عبدالرؤوف جان که میبینم، کی از کور طاقت بتانه، کی از کور تحمل بتانه؟ همه ملت اولاد دارن، هم از اینا فرزند دارن. چرا درباره عبدالرؤوف جان توجه نمیشه؟ چرا درباره عبدالرؤوف جان کوشش نمیکنن؟